So today's study is about temptation and where it comes from. خب درس امروز در مورد وسوسه هست و اینکه وسوسه از کجا میاد، یعنی ما چجوری وسوسه میشیم. So we're talking about temptation to commit sin. We're to start off by thinking what sin is. پس میایم در مورد وسوسه صحبت میکنیم و میبینیم وقتی وسوسه میشیم گناه اتفاق میفته و حالا میخوایم به گناه بپردازیم. میبینیم گناه چیه. And there are several passages in the New Testament that tell us what this word sin means. میگه چند تا جا هست تو کتاب مقدس عهد جدیدش که به ما نشون میده معنی کلمه گناه یعنی چی. So the first one is in the first letter of John, 1 John chapter 3 verse 4. حالا قسمت اولش تو نامه اول یوحنا هست. انجیل یوحنا نه ها. نامه اول یوحنا chapter 3 chapter 4. Yeah. باب 3 آیه 4. خب باب 3 آیه 4 الان میخونم. just a second bro. هر کس در گناه زندگی میکند برخلاف شریعت عمل میکند. گناه به واقع مخالفت با شریعت است. So it defines sin as breaking God's commandments. میگه در حقیقت گناه به این معنی یعنی شکستن قوانین خدا یا که شریعت خدا میشه گناه. So there's a moral principle God defines where God defines what is right and what is wrong. میگه به طور کلی خدا یه سری قوانینی گذاشته که چه چیزی غلط هست و چه چیزی درست هست و این هم جزو همون قوانینشه. And if we break that principle, then we are committing sin. و زمانی که ما این قوانین خدا رو بوش کنیم اون موقع ما چطور میشیم؟ گناهکار میشیم. Now, if you go back to the letter of James, حالا برگردیم چند تا صفحه قبل‌تر به نامه یعقوب chapter 4 and verse 17. باب 4 آیه 17 میخونم صفحه 1592. بنابراین هر که بداند چه کاری درست است و آن را انجام ندهد گناه کرده است. Right, so that's the second point about it, which tells us that we don't have to do something wrong to commit sin. We can commit sin by not doing something that's right. میگه در حقیقت معنی آیه جوریه. میگه فقط اینجور نیست که ما بریم کار اشتباهی انجام بدیم و این کارو گناه به حساب بیاد، بلکه انجام ندادن کار درست هم خودش گناه هست. So you can commit sin by doing something quite harmless. Quite good. میگه شما مثلا میتونین گناه انجام بدین به وسیله یه چیزی که شاید مثلا خوب باشه، به نظرتون خوب باشه، ولی در اصل گناه هست. If you should have been doing something else. ولی در همون زمان قرار مثلا باید یه کاری انجام بدی، انجام نمیدی، پیش خودت میگی ولش بکن. یعنی باید به یه کاری انجام بدی، به یک کمک بکنی، نمیکنی، این میشه گناه. So if you are going for a walk in the countryside and you just carry on walking until you get home, that doesn't sound very bad. میگه اگه مثلا از خونتون بزنین بیرون بعد برین تو حالا این قسمت‌های کوهستانی و اینجور جا مثلا بچرخین بعدش هم بیاین خونتون، این مشکل نداره، چیز خوبیه ها، نرماله. But if on the way round you saw someone who was drowning in a pool of water and didn't rescue them, and just carried on walking, that would still be sin. ولی حالا تو همین زمان که دارین مثلا توی کوهستان بچرخین ببینین یه بنده خدای حالا افتاده تو آب یا تو باتلاق داره باطلاق میکشتش پایین یا داره یه اتفاق براش میفته، باید نجاتش بدین، نجاتش ندین، به روی خودتون ادامه بدین و برین، یعنی در حقیقت گناه کردین. So sin is doing things that are wrong or not doing things that are right. میگه گناه پس هم انجام دادن کار اشتباه حساب میاد، هم انجام ندادن کار درست، یعنی از هر دو طرف گناهه. And there's one other passage to look at in Romans chapter 14.
میگه یه جای دیگه هم هست که تو رومیان باب 3 هست. این تعریف سوم از گناهه. باب 14. باب 14. رومیان باب 14. Verse 23. رومیان باب 14 آیه 23 شی میخونم، صفحه 1477. اما کسی که درباره خوردن خوراکی دچار تردید است، اگر آن را بخورد محکوم می شود، زیرا با ایمان نخورده است و آنچه از ایمان نباشد گناه است. Right, so that's talking about someone who's deciding whether he should be allowed to eat some food or not eat some food. در حقیقت یه آیه داره در مورد کسانی حرف میزنه که حالا میخوان یه سری چیزای، یه سری خوراک‌ها رو بخورن و یه سری خوراک‌ها رو نخورن. در مورد خوردن خوراکی داره صحبت میکنه. Now, in fact, no food is forbidden to a Christian as long as you don't harm yourself by eating it. میگه برای مسیحی‌ها هیچ خوراکی حرام نشده یا که مثلا ممنوع نشده، ولی تا زمانی که به اون خوراکی به خودت صدمه نزنی. But some Christians that are being written to in Romans were Jewish or had been Jewish. میگه میبینیم که بعضی از مسیحی‌ها اومدن به رومیا، حالا رومیایی که یهودی نژاد بودن، نامه نوشتن و گفتن. And they were worried about eating food that was forbidden for Jews. و این یهودی‌ها نگران بودن در مورد اون خوراکایی که تو دین یهودیت حرام شده بود، به خاطر همین به اینا مثلا نامه نوشتن. And he says if you can't do this from faith, you can't eat it and give thanks to God, yeah. then it's sin. میگه شما اگر یه خوراکی رو بخورین ولی با ایمان نخورنش، یعنی چی؟ یعنی که مثلا آقا دوست نداری بخوری، مجبور شدی، گردنبار شدی، حالا وجدان بد داری میخوریش، اون موقع این خوردن خوراکی همین خودش گناه هست. آقا دوست نداری نخور. منظورش ایه. So he's saying whatever doesn't come from faith in God is sin. پس فهمیدین؟ میگه هر چیزی که از ایمان نباشه، یعنی ایمان به خدا نباشه، گناه هست. خوردن خوراکی هم به وسیله ایمان نباشه گناه هست. But as much as anything, that's a sort of warning to us. If we feel that something is wrong, it probably is wrong. پس متوجه شدین این هم آیات قشنگ هستن و یه جوری به ما مثلا مشخص میکنن اگر احساس کردی یه چیزی غلط هست، غلطه. Better say that it doesn't work the other way around. If you think it's probably right, it might be right, it might be wrong. میگه بعضی وقتا این مغز خود انسان گولش میزنه، فکر میکنه داره کار درستی رو انجام میده ولی داره کار اشتباهی انجام میده، یا داره کار اشتباهی رو انجام میده ولی در حقیقت داره کار درستی انجام میده. پس همیشه فکر کنید. You'll see in a moment that human beings are very good at convincing themselves they're doing the right thing when they're actually doing the wrong thing. میگه بعضی از افراد هستن که خودشون خیلی بالا میگیرن و فکر میکنن که مثلا دارن کار درستی رو انجام میدن ولی در حقیقت دارن کار اشتباهی رو انجام میدن. پیش خودشون فکر میکنن دارن کار درستی رو انجام میدن ولی. Okay, let's go to Romans chapter 5 and verse 12. یه چند صفحه عقب‌تر، رومیان باب 5 الان. رومیان باب 5 آیه 12. خب رومیان باب 5 آیه 12 ش میخونم، صفحه 1466. پس همان گونه که گناه به واسطه یک انسان وارد جهان شد و به واسطه گناه مرگ آمد و بدین سان مرگ دامنگیر همه آدمیان گردید، از آنجا که همه گناه کردند. So that tells us several things. First of all, it reminds us that sin brings death. یه توی آیه چند تا نکته داره برای ما مشخص میکنه. اولین چیزی که داره مشخص میکنه اینه که گناه منجر به مرگ میشه. So when the first sin was committed, that changed the world so that death came into the world. People die. میگه به خاطر اولین گناهی که به وسیله نوع بشر صورت گرفت، مرگ وارد این جهان شد و این جهان نفرین شد. یعنی الان ما توی جهان نفرین شده هستیم.
But it's also telling us that you can't have someone who commits sin and lives forever. ولی بازم نکته جالبه داره اشاره میکنه، میگه گناهکاری هم وجود نداره که بخواد تا ابد زندگی بکنه، یعنی هیچ کی تا ابد زنده نیست و نمیتونه به گناهانش ادامه بده. And the second thing it tells us is that everybody has committed sin. قسمت بعدش داره میگه که همه گناه کردن، من، شما، تو، همه گناهکارن. So there is nobody who is alive, no human being who is alive who is not a sinner. We all are sinners. میگه پس انسانی وجود نداره یا که مثلا چیزی وجود نداره که بخواد گناهکار باشه و همینجوری زنده باشه، یعنی همه گناهکارا میمیرن، هم گناهکارن. منظورش چیه؟ So what is it that tempts us to sin? خب حالا اینقدر در مورد گناه حرف زدیم، حالا چی هست که ما رو وسوسه میکنه؟ ما از کجا وسوسه میشیم؟ Yes. And there are several passages that answer that question. میگه چند تا جا هست، چندین آیه هست که میتونه این ثابت بکنه و جواب سوالاتمون رو بده. And the first one I want to look at is back in the letter of James again. اولین جایی که میخوام بهش اشاره بکنم تو همون نامه یعقوب هست. اگر برگردیم به نامه یعقوب متوجه میشیم. And I want to read from the letter of James, chapter 1, verses 13 to 15. نامه یعقوب باب 1 از آیه 13 تا 15 میخونم، صفحه 1588. هیچ کس چون وسوسه می شود نگوید خداست که مرا وسوسه می کند، زیرا خدا با هیچ بدی وسوسه نمی شود و کسی را نیز وسوسه نمی کند. هنگامی که کسی وسوسه می شود هوای نفس خود اوست که او را می فریبد و به دام می افکند. هوای نفس که آبستن شود گناه می زاید و گناه نیست چون به ثمر رسد مرگ به بار می آورد. So we've got a process with several steps in it. خب همونطور که داریم می‌بینیم یه چجور براتون بگم، یه مراتبی هست که یه مثلا مراتبی برای ما نوشته شده که وقتی نفر این مراتب طی بکنه به مرگ محکوم. Yeah. So it starts off with someone being tempted when he has a desire for something. میگه میگه مثلا وقتی یه شخص وسوسه میشه، این اولین جایی که اتفاق میفته براش به وسیله مغز خودش در موردش فکر میکنه و یه قسمت از مغزش این وادار به وسوسه میکنه. So that whatever need it is or whatever he wants then leads him on to commit sin, to do something that's wrong. میگه همین یه قسمت مغز، یک قسمت از مغز میگه هر مشخص نیست چی جوری جریانش، ولی هر چیزی که هست انسان منجر میکنه یا که مثلا انسان هدایت میکنه که بره گناه انجام بده. And he ends up by reminding us that the sin then brings death. و در ادامه وقتی انسانی گناه انجام داد نتیجهش هم مرگ، یعنی مزد گناه مرگ. So supposing that I'm hungry. خب فرض کنیم مثلا من گرسنه هستم، داره خودش مثال میزنه. So I have a desire for food. میگه تو مغزم مثلا احساس میکنم که نیاز به خوراک دارم. Now there's a perfectly good way of getting food. I earn some money, go and buy some food from the shop, cook it and eat it. میگه بله گرسنه هستم، بدنم جسم و مغزم به میگه گرسنه هستی، پس بلند میشم میرم در مغازه پولشی میدم، خوراکی میخرم میارم میپزمش، آشپزی میکنم میخورم، تمام، این درست. And if I do that there's no sin. و اگر اینجوری این کار انجام بدم گناهی انجام ندادم، یعنی برم بخرم بیارم بپزم و بخورم. این منظور چیه؟ But if I happen to be in Kurash's house and I find that he's just cooked something that's really nice for his dinner. میگه حالا مثال میزنه، میگه اگر حالا تو خونه من باشه و منم یه خوراک خیلی خوبی درست کرده باشم مثلا برای شام. I smell that, I think that's nice, and I steal it and eat it, leaving Kurash without anything left for his tea, then that's sin.
میگه بعد مثلا بوش بکنم و بعدش مثلا حالا یک بو خوراک به دماغم بخوره، بعد برم تمام خوراکی رو بخورم و فقط برای من یه چوی خشک و خالی بذاره، بیام میبینم هیچی برای من نیست، اون موقع گناه هست. You can't have all of it bros, don't worry. Well, yeah, a bit difficult the distance apart we are at the moment, but there we go. Yeah, I know about that, but yeah. But منظورش مثلا دزدی کردن، مثلا دزدی نباید بکنه برای خوراک یا چیزی، اصلا گناه میشه. But what's happened is that I have seen something that I shouldn't have. My desire has made me want to take it, and I've taken it illegally, and in doing that, I've committed sin. میگه حالا یه جوری براتون مثال میزنم، میگه مثلا من نیاز به یه چیزی دارم و تو مغزم به همه بدنم دستور میده، مغزم بهم میگه تو هم چیزی نیاز داری، بعد میرم این حالا هر چیزی که هست میدوزم میارمش برای خودم، این میشه گناه، چون وسوسه شدم وسیله مغزم، بعد رفتم انجام دادم، میشه گناه. But what tempted me to commit sin was the thought in my mind. I saw the food, I smelled the food, it smelled good, I was hungry, and so I stole it. میگه در حقیقت چیزی که من وسوسه میکنه که گناهان انجام بدم، در حقیقت همش از مغز خود من نشأت میگیره. میگه مغز من میبینتش، البته به وسیله چشما میبینتش، بعد دستور میده به مغز و حالا این چیزا، بعدش هم دزدی یا آخرش هم گناه، یعنی همش از مغز میاد. But the important thing is that sin comes from within ourselves. ولی ما همه حرفا رو زدیم که به یه جا برسیم، اون جایی که باید برسیم یه که تمام این گناهان از خود ما میاد، از جای دیگه نمیاد، از مغز خود ما میاد. So let's look at another passage that says the same thing. حالا بریم به یه جای دیگه هم نگاه بکنیم که داره یه چیز مشابهی رو میگه، یعنی حرف مشابهی رو میزنه. And this time I want to look at the Gospel of Mark, chapter 7. بریم به انجیل مرقس باب 7. انجیل مرقس باب 7ش. Yes bro. And verses 20 to 23. مرقس باب 7 از آیه 20 تا 23، صفحه 1311. او ادامه داد: آنچه از درون آدمی بیرون می آید آن است که او را نجس می سازد، زیرا این هاست آنچه از درون و دل انسان بیرون می آید: افکار پلید، بی‌عفتی، دزدی، قتل، زنا، طمع، بدخواهی، حیله، هرزگی، حسادت، تهمت، تکبر و حماقت. این بدیها همه از درون سرچشمه می گیرد و آدمی را نجس می سازد. So these are the words of Jesus, and he's saying where our evil thoughts come from. بله، همونطور که دارین میبینین این کلماتی که نوشته شده کلمات خود عیسی مسیح و داره میگه تمام این چیزای بد از درون خود ما میاد، یعنی از مغز خود ما میاد. And he says they come from inside ourselves. میگه از درون خود ما میاد، یعنی از درون خود انسان میاد. And it's quite a good list of things we can do that are wrong, and they all come from inside our minds. میگه بله، یه جدول یا حالا یه فهرست خیلی خوبی داده از کارهای اشتباهی که حالا از درون ما میاد بیرون و همه اینا هم همونطور که قبلا گفتیم از مغز نشأت میگیره. Back to one of the letters, first letter of John, chapter 2 and verse 16. خب بریم به نامه اول یوحنا دوباره باب 2 آیه 16. آیه 16 بله. صفحه 1607. Should I read it or? Yes, please. زیرا هرچی در دنیاست، یعنی هوای نفس، هوسهای چشم و غرور مال و مقام، نه از پدر بلکه از دنیاست. So he's talking about all the temptations there are, and he says there are really three kinds. He says there's the things that the desires of our flesh, the things that we want because they keep us bodily satisfied. میگه کل حالا اسمایی که برد از حالا چیزای مختلف، حالا هرزگی و بی‌عفتی و این چیزا کار نداریم، میگه کلینا خلاصه میشه تو سه نوع. مثلا سه نوع وسوسه ما داریم که انسان وادار میکنه وسوسه بشن. اینا
اینجا ریششه. میگه اولیش مثلا هوای نفسه برای مثلا انسانه که نیازهای انسان مثلا حالا خوشنود میکنه یا مثلا خوب میکنه. منظورش چیه؟ So we've got the things that you know, hunger, thirst, desire for sex, things like that. That's the desires of the flesh. بله میگه وقتی میگه سه نوع هست، میگه هوای نفس مثلا تشنه بودن میشه، گرسنه بودن میشه، نیاز به چیز جنسی داشتن میشه، اینا میشه هوای نفس. Or the things that we see look good. Oh, I'd like that, and we steal it or whatever it happens to be. This is the second part, yeah. That's the second part, the desire of the eyes. بالا میریم قسمت دومش. اون قسمت اولش بود. قسمت دومش در مورد هوس‌های چشم هست که میگه حالا یه سری چیزای مثلا ما میبینیم و میگیم به به عجب چیزیه، منم میخوام، و به خاطر همون خواستنت میری هزار تا کار اشتباه انجام میدی. And the third thing is pride. It makes us look like better. We're better than we really are. قسمت سومش میشه غرور مال و مقام، یعنی میخوای بالاتر از همه باشی، سرتر از همه باشی. اینجا که دیگه خودت خراب میکنی. And those are the things that lead us to sin. But again, they all come from inside us. میگه ستاشو دیدین؟ کل این ستا از درون خود ما میاد و همین ستا هستن که ما رو به گناه و وسوسه هدایت میکنن. And that word nafs that Kurosh was using, I want that adapted into English. It's a really good word. Describes the evil intentions of our heart. میگه کلمه نفسی هم یا همون هوای نفس که نوشته شده اینجا، میگه که ترجمه خیلی خوبی انجام دادن. حالا متاسفانه تو زبان انگلیسی اینجور ترجمه نشده، ولی تو زبان فارسی داشتیمش و شده. میگه خیلی قشنگ ترجمه شده. این هوای نفس آخرشه دیگه. منظورش چیه؟ And one last verse, the same thing. This one in the Old Testament. Sorry about that. میگه یه جای دیگه هم هست که داره حرف مشابه میزنه و اینجا تو قسمت مثلا عهد عتیقه. So it's in Jeremiah chapter 17 and verse 9. بریم به ارمیا باب 17 آیه 9 صفحه 997. دل از همه چیز فریبنده تر است و بسیار بیمار، کیست که آن را بشناسد. And it's a warning for us again about the human heart. In the Bible, the heart is your secret thoughts. میگه بله، بازم اینجا یه هشدار دیگه به ما داره میده و میگه که همه چیز از درون میاد. میگه همه چیز از دل انسان میاد. تو کتاب مقدس معنی دل انسان یعنی همون رازهای نهان انسان هست، یعنی هر چیزی که از درون انسان میاد. And the warning is that our inner thoughts are likely to deceive us. میگه در حقیقت چیزایی که داخل ما هستن و میخوان ما رو وادار بکنن تا یک کاری رو انجام بدیم، یعنی ما رو تو مخمسه بندازن. So what we've learned so far is that the temptation to sin comes from inside our own minds. پس متوجه شدین اینجا 3 ساعت حرف زدیم، تمام منظورمون توی 3 ساعت این بود که آقا تمام این وسوسه ها همشون از مغز خود ما میاد. یه قسمت از مغزمون ما رو وسوسه میکنه. منظورش ایه کلا. So it's our innermost thoughts that are likely to tempt us to commit sin. میبینین که اکثرا مغزمون تو خیلی جا مثلا میاد یه چیزی واردش میشه یا افکارهایی هست که مثلا این افکارها ما رو وادار میکنن بریم گناه انجام بدیم، یعنی افکار پلید هم چیزی. Now the Bible has a word for that, or at least the New Testament has a word for that. Has a word for these thoughts that lead us towards sin. میگه در حقیقت کتاب مقدس هم تو عهد جدیدش حالا نوشته شده که این چیزایی که از مغز ما میاد یعنی چی؟ مثلا براشون یه کلمه حالا گذاشتن، حالا کلمش میخواد بهش اشاره کنه. And that word is Iblis, the devil. بله، و همیم به معنی ابلیس هست.
یعنی ابلیس مغز خودمان، یه قسمت از مغز خودمان. So when we are tempted, the New Testament sometimes talks about us being tempted by the devil. میگه مثلا تو عهد جدید اگه بریم نگاه بکنیم بعضی وقتا در مورد وسوسه شدن نوشته که مثلا ابلیس وسوسه کرد. ما هم همین جوری هستیم. So for example, Matthew chapter 4 verse 1. برای مثال مثلا اگه بریم متی باب 4 آیه 1 اینجا در مورد عیسی مسیح داره صحبت میکنه. متی باب 4 آیه 1. Just a second bro. متی باب 4 آیه 1 1255. آنگاه روح عیسی را به بیابان هدایت کرد تا ابلیس وسوسه اش کند. So Jesus is going to be tempted by the devil, by Iblis. بله، همونطور که داریم میبینین عیسی مسیح داره میره که به وسیله ابلیس وسوسه بشه. Notice though that it's the Spirit of God that leads him into the desert to be tempted. حالا نکته‌ای که وجود داره ایه که نوشته شده که روح خدا عیسی مسیح هدایت کرده که مثلا بره به بیابون و ابلیس وسوسه‌اش کنه. But the temptations that come are the same temptations we read about in the letter of John. میگه ولی اینم در نظر داشته باشین این وسوسه‌ای که اینجا داره میشه یا هر جایی داره میشه این دقیقاً همون وسوسه‌ای که تو نامه یوحنا نوشته بود، یعنی از کجا داشت میومد. So the first one is that after a long time without food, he becomes hungry and he's tempted to do a miracle and turn the stones into bread so he can eat it. میگه عیسی مسیح به وسیله مغز خودش وسوسه شد و وسوسه اولش هم این بود که گرسنه شده بود و وسوسه شده بود که این سنگ مثلا تبدیل به نون بکنه و بخورتش. وسوسه انجام همچی کاری شده بود. So what is tempting him is the fact that he is hungry. It's the desires of the flesh. میگه بله همونطوری که قبلا هم گفت خیلی قشنگه اصلا چسبوندش به هم. نکته اولش اینه که به خاطر گرسنگی خودش هوای حالا نفسش گرسنه شد و به خاطر او می‌خواست کار انجام بده. So the devil is the thing that tempts us, but we're tempted by our own minds and desires. میگه درست ابلیس ما رو وسوسه میکنه ولی ابلیس کلمه هست که برای همون قسمت مغزی که ما رو وسوسه میکنه در نظر گرفته شده، یعنی به اون یه قسمت مغز اون که ما رو وسوسه میکنن میگن ابلیس. And the other temptations of Jesus fit that as well. He's tempted to produce a great show for people, to jump down from the temple and be saved by angels from hurting himself. میگه قسمت دومش رو نگاه بکنیم عیسی مسیح اینجا وسوسه انجام یه کاری میشه که خودش نشون بده که چجوری مثلا میخواست مثلا وسوسه بشه و بره بالای معبد و از بالای معبد خودش بندازه پایین و فرشته‌ها بیان حالا نجاتش بدن. اینجا وسوسه انجام همچی کاری شده بود. So he's showing people things, it's the desire of the eyes. پس میخواست اینجا به مردم نشون بده، یعنی اینجا وسوسه خودنمایی شده بود. منظورش ایه. And he's tempted to make himself king of the whole world. بله و قسمت سومش هم که داره میبینیم وسوسه غرور مال و مقام شد. همونجور که تو اول یوحنا نوشته بود اینجا هم عیسی مسیح وسوسه غرور مال و مقام شد. And that's the third of those things, the pride of life. بله همون غرور مال و مقام که نوشته شده بود. خیلی قشنگ توضیح داد. Yeah. So the devil is what tempts us and we're tempted by our own minds. پس متوجه شدین وقتی میگه ابلیس ما رو وسوسه میکنه این در حقیقت خود مغز خود ما هست که داره ما رو وسوسه میکنه. منظورش ایه. So yeah, so the devil is basically part of our own human nature, our own minds. پس ابلیس یک قسمت از ذات خود انسان هست، خارج نیست از ذات انسان. And that word nafs is a really good word for saying what the devil is. و خود این کلمه نفس هم کلمه خیلی قشنگه که بخوایم مثلا کلمه ابلیس یا حالا معنی کنی یا تفسیر کنیم. نفس خیلی خوبه.
Now, some people like to think that the devil is a creature outside ourselves. میگه بعضی از افراد مثلا میان و با خودشون فکر میکنن یا تصور دارن که مثلا ابلیس یک موجود فراتبیعی است و خارج از انسانه. But remember that any sinner must die. ولی به یاد داشته باشین که تمام گناهکاران میمیرن، یعنی قرار یه روز بمیرن. And if we had some creature that was there to tempt us to go against God, that would be committing sin, and so it would not have to die. باز اینجا هم خیلی قشنگ توضیح داد. گفت به یاد داشته باشین که همه گناهکارا میمیرن. پس اگر یه موجود فراتبیعی وجود داشته باشه که داره گناه میکنه و مخالف خدا هست، پس او هم باید بمیره. So there isn't a separate creature called the devil. The devil is just part of us. پس متوجه شدین همچین موجود فراتبیعی که داره این کارا رو انجام میده وجود نداره. در حقیقت ابلیس یک قسمت از مغز خود ما هست. اگر همچین موجودی وجود داشت تا الان باید مرده بود دیگه. Now the other word that comes up in this context is the word shaitan. حالا یه کلمه دیگه هم میخواد بهش اشاره بکنه که داره در موردش توضیح میده. میگه شیطان هم هست تو همین قسمت. میخواد شیطان بهتون میگه چیه. Now originally this is a Hebrew word. میگه در حقیقت این کلمه شیطان یه کلمه عبری هست، یعنی عبریش هم همین جوریه. And it just means enemy, dushman, or opponent, ragib. میگه بله این کلمه شیطان کل معنیش که مثلا میتونه داشته باشه تو زبان عبری به معنی دشمن یا رقیب هست یا مخالف هست، یعنی ضد، یه چیزی ضد باشه. Let's give an example that shows this. حالا یه مثال براتون میاره بهتون نشون میده تا بهتر متوجه بشین، یعنی از کتاب بیاره بهتر متوجه میشین. So if we go to 1 Chronicles chapter 21 and verse 1. خب اگر بریم به اول تواریخ باب 21 آیه 21 صفحه 523. یالا مثال سختور هم رفت سراغش، حالا خبر نیست میخونیم. باب 21 آیه 1. باب 21 آیه 1. آنگاه شیطان بر ضد اسرائیل برخاسته داوود را برانگیخت تا اسرائیل را سرشماری کند. So Satan is tempting David to count the number of people in the nation of Israel. Satan tempting David. That's right. Well, it's against Israel, but it's tempting David to number Israel, or he's getting David to count the number of people in Israel. Okay. میگه اینجا در حقیقت نوشته که شیطان یه کاری کرده، یعنی داوود بلند کرده از سر جاش، نه که مثلا واقعا بلند شده، مثلا یه کاری کرده که داوود برانگیخته شده که بره اسرائیل سرشماری کنه. چرا که شیطان اینجا بر ضد اسرائیل شده بوده. And David commands his one of his sort of chief helpers called Joab to go and count the people from Beersheba to Dan, from one end of Israel to the other. و اینجا هم داوود یکی از یارانش به نام یوآب بوده که حالا سردار لشکرش هم بوده، به یوآب میگه که برو و از برشبه تا دان همه رو سرشماری کن. Okay, let's look at the other account of the same incident. That's in 2 Samuel chapter 24. حالا اینجا رو دیدین همین داستان یه جای دیگه هم نوشتن. بریم حالا ببینیم اونجا چی نوشتن. همین داستان هستن مشابه است. تو دوم ساموئل باب 24 چند تا صفحه عقب‌تره. And again, let's read verse 1. باز دوباره همون آیه‌ای که از صفحه 415 دوم ساموئل باب 24 آیه 1. دگربار خشم خداوند بر اسرائیل افروخته شد و داوود را بر ضد ایشان برانگیخته گفت برو و اسرائیل و یهودا را شمارش کن. So it's the same incident. If you look at the other verses, you'll see that David takes the same people and tells them the same thing, and they go out and count in the same way.
میگه بله همون داستان هست، همون جریان هست، ولی دو تا جا نوشتنش. میگه همونجور که داریم میبینیم، میگه آقا خدا اینجا خدا بر ضد اسرائیل شده و داوود یه کار کرده بلند بشه و بره مردم سرشماری کنه. But the difference is that here it's God who gets David to count the number of people in Israel. ولی اینجا یه تفاوتی وجود داره. اگر متوجه بشین اینجا داره میگه خدا این کار کرده، توی قسمت میگه خدا بوده. So in Chronicles you have the word Satan. In 2 Samuel you have the word the Lord, Yehovah. بله میگه تو تواریخ نوشته شده بود شیطان، عبریش هم نوشته شیطان. تو ساموئیل که الان داریم میخونیمش اسم خدا هست، یهوه هستش، حالا یا همون خداوند که اینجا نوشته، یعنی خود خدا رو داره اشاره میکنه، به خود خدا میگه. And what's happening here is that the word Satan is being used to describe God. بله میگه شاید بعضی متوجه نشن، ولی اتفاقی که اینجا افتاد اینجوریه، یعنی از کلمه شیطان برای خدا استفاده شد، یعنی خدا رو با نام شیطان معرفی کردن، اینجوری شد. And that's because the word just means enemy. God is being an enemy to Israel here by getting David to count them. بله و چرا از کلمه شیطان برای خدا استفاده کردن؟ به این معنی که همین کلمه شیطان به معنی دشمنه، به معنی ضد، مخالفه و یه کاری کرد که داوود بره و اسرائیل سرشماری کنه، یعنی شیطان به معنی دشمنه همین. And Israel is not counted. They refuse to be counted and it brings a disaster on them. و اینجا هم اسرائیل قبول نمیکنه، یعنی میگن شما نمیتونین ما رو سرشماری بکنین، پاشین جمعش کنین، و اینجا هم به خاطر همین جریانشون دیگه میزنن چیزشون میکنن، خودتون بهتر میدونین. But the point is that God is being an enemy to Israel, and so the word shaitan is applied to him. ولی کلا کار نداریم به اون قسمت سرشماری. موضوع اصلیش ایه، میگه اونجا نوشته بود شیطان، اینجا نوشته خدا، یعنی برای خدا از کلمه شیطان استفاده، یعنی خدا رو با شیطان معرفی کرده. And there's another example in the Old Testament in the book of Numbers. میگه حالا اینجا رو داشته باشین، بریم به یه جای دیگه شاید بهتر متوجه شدین. صفحه 200 کتاب اعداد. And this one's a bit more difficult to see, but it's in Numbers chapter 22 and verse 22. بله اعداد باب 22 آیه 22 صفحه 200. این قسمت شاید یه خورده برای شما سخت‌تر باشه، ولی دیگه باید بریم سراغش دیگه. Can you read that for us? اما خشم خدا به سبب رفتن بلعام برافروخته شد و فرشته خداوند بر سر راه برای مقابله با وی موضع گرفت. بلعام بر الاغ خیش سوار بود و دو نوکر او نیز همراهش بودند. Okay, so one of the words there is opponent, adversary, about halfway through the verse. The angel of the Lord stood in the way as Balaam's adversary. میگه بله اینجا کلمه که you mean that word angel is the word angel is just the ordinary word angel. It's the angel of the Lord. It stood in the way as an enemy or as an opponent or something like that. I'm not quite sure which word I got in Farsi. I missed it. To stay, yeah, I will explain that for people. I will try to later. میگه بله همونجور که داریم میبینین اینجا فرشته خدا اومده تو مسیر بلعام قرار گرفته که با بلعام مقابله کنه، یعنی بر ضد بلعام شده. مقابله یا همون مخالفت، این دو تا شکلی. Now in the Hebrew text that word is shaitan. In the original written down that's this word Satan. Yeah. میگه این کلمه که اینجا نوشته شده حالا نوشته مقابله، ولی تو اصل کلام در حقیقت نوشته شیطان، یعنی تو عبری به زبان اصلی کتاب مقدس نوشته شیطان. And
this time it's the angel of the Lord who's acting as an enemy to it's a prophet who is riding on the donkey, and it stops him from doing what he shouldn't be doing. میگه در حقیقت اتفاقی که اینجا افتاد، فرشته خدا آمده بود و برخلاف یا بر ضد پیامبر خدا شده بود، چرا که پیامبر خدا داشت میرفت یه کار اشتباهی رو انجام بده، حالا با الاغش بوده و نوکراش هم داشته میرفته، یعنی اینجوری بوده. And in the Hebrew language throughout the Old Testament, this word Satan, which becomes shaitan, is used whenever it's talking about an enemy or an opponent. میگه تو زبان عبری کلمه شیطان میشه مثلا ساتان، بعد حالا ما بهش میگیم شیطان، فرقی نمیکنه. میگه هر جایی که از این کلمه استفاده شده به معنی مخالف یا دشمن یا رقیب بوده، یعنی همین، چیز دیگه ای نبوده. Now, in the New Testament, it's just a little bit different. میگه حالا بریم به عهد جدید، یه خورده این فرق میکنه، یه ذره کمی. حالا بهتون فرقش میگه چیه. Because the point here is that in Greek there are lots of different words for different kinds of enemy. میگه چرا فرق میکنه؟ چون که تو زبان یونانی کلمات زیادی برای همین دشمن وجود داره، یعنی برای دشمنای مختلف وجود داره. پهناورتر زبان یونانی. There are a lot of different kinds of enemies. The Greeks obviously like to talk about their enemies into a great degree of detail. میگه کلمات زیادی برای حالا دشمن وجود داره تو زبان یونانی، چرا که یونانی‌ها دوست داشتن در مورد حالا دشمناشون صحبت بکنن با اطلاعاتشون و حالا چیزهاشون. در هر صورت پهناور زبانشون. And so that there wasn't just an ordinary word that meant opponent. Wasn't or was? There wasn't, not in Greek. There were lots and lots of technical words. So there's an enemy at law, and an enemy who's an enemy because he's just over the hill, and another one in your own town. There are lots and lots of different words. Each went made of a very specific kind of enemy. Okay. میگه تو زبان یونانی یه کلمه مثلا ساده وجود نداشت که مثلا بخواد به دشمن اشاره بکنه، که مثلا مثل ما میگیم دشمن که اشاره بکنه، بلکه تو زبان یونانی مثلا کلمات زیادی برای دشمن وجود داشت. مثلا دشمن قانون وجود داشت، دشمن مثلا یکی اومد خونه یه کاری انجام داد، بود دشمنیش مثلا کلمش فرق می‌کرد. برای هر نوع دشمنی یه نوع کلمه مختلف وجود داشته تو زبان یونانی. And so they took the word from the Hebrew and used that to mean a general enemy. و به خاطر هم دیدن اینجوریه، اومدن این کلمه رو از عبری گرفتن و استفاده کردن تا دیگه به یه دشمن کلی اشاره بکنن، یعنی یا آخرش بود. And especially it's an enemy of God or an enemy of the people who follow God. و همین کلمه هم یعنی در حقیقت برای کسانی استفاده شد که دشمن خدا بودن یا که دشمن مردمون خدا بودن که از خدا پیروی می‌کردن. این کلمه برای So let's look at an example in the Gospel of Matthew, chapter 16, verse 23. بریم یه مثال ساده براتون بزنیم، شاید بهتر متوجه شدین. متی باب 18 آیه 23. That's right, yes. Says it's Shunzda. Boba Shunzda, 16. 16, sorry man. خب صفحه 1277 متی باب 16 آیه 23. عیسی روی برگردانیده به او گفت دور شو از من ای شیطان، تو مانع راه منی، زیرا افکار تو انسانی است نه الهی. So Jesus is calling Peter by this word shaitan. بله، همونطور که داریم می‌بینیم اینجا عیسی مسیح یارش پتروس به عنوان شیطان خطاب میکنه. What's happened is that Peter has been trying to persuade Jesus that Jesus doesn't need to die on the cross in Jerusalem.
این در حقیقت کاری که اینجا پتروس انجام داد این بود که میخواست مخالف عیسی مسیح بشه و عیسی مسیح از انجام دادن مصلوب شدن نگه داره، یعنی نره مصلوب بشه، خودش به کشتن نده. But it's clear that Jesus is using that word to describe Peter himself. ولی حالا در هر صورت موضوع ایه که خیلی روشن نوشته که عیسی مسیح پتروسی با کلمه شیطان خطاب میکنه، مستقیما داره به پتروس اشاره میکنه. So first of all, it tells us that Jesus said this to Peter. میگه نکته اولی که باید بهش اشاره بکنیم میگه که عیسی مسیح اینو داره به پتروس میگه. And the second point is that it says you're not thinking the things of God but the things of man. قسمت بعدش اینه که داره بهش میگه افکار تو افکاری نیست که از طرف خدا باشه و برنامه خدا توش نیست در حقیقت، بلکه این افکار تو افکار انسانیه. So the word Satan is applied to Peter. Peter is being an enemy to Jesus at that moment. میگه پس متوجه شدین اینجا از کلمه شیطان برای پتروس استفاده شد، چرا که پتروس تو اون لحظه مخالف عیسی مسیح شده بود، یعنی نمیخواست بذاره کار انجام بده. Let's look at another example. This is in 1 Corinthians chapter 5 and verse 5. حالا بریم به یه جای دیگه، یه مثال که بزنیم شاید بهتر متوجه شدین. اول قرنتیان باب 5 آیه 5 صفحه 1486. Should I read it or you want to explain No, something? yes, yeah, read it please. این مرد را به شیطان بسپارید تا با نابودی نفس گناهکار روح در روز عیسی سرور نجات یابد. So here here Paul is talking about someone who has been doing something very wrong. میگه بله اینجا در حقیقت پولس اومده یه نامه نوشته به قرنتوس و تو کلیسای قرنتوس حالا اونجا یکی بودی که داشتی یه شخص بود داشتی یه کارهای خیلی اصلا زشتی انجام میداد. اینجا براتون بگم. And he says you are to send this man to an enemy so that he may be saved when Jesus returns. In Persian says send it to Satan. That's right, exactly, yes. Yeah. That's the word Satan. Shaitan is this enemy that he's going to be sent to. He's going to be someone who's going to oppose his tendency to do wrong things. Yeah. میگه بله همونجور هم که داره میبینین، میگه خیلی قشنگه، میگه این مرد بفرستینش به سمت شیطون، بسپارنش دست شیطون، چرا که شیطون یه کار میکنه تا روز عیسی مسیح، یعنی روزی که عیسی مسیح اومد این نجات پیدا بکنه. یعنی داره میگه بفرستینش بدینش دست یه آدم مخالفه که مخالفش باشه و یه کاری بکنه که دیگه این آدمو از این کارا نکنه، یعنی حالیش بکنه. منظورش چیه؟ So it's obvious this Satan is not the enemy of God. خیلی قشنگ توضیح داد اینجا چی. پس متوجه شدیم با توجه به این آیه اون موقع متوجه میشیم این دشمن یا همین کلمه شیطانی که اینجا هست این دشمن خدا نیست، مخالف خدا نیست. The point here is that this young man is going to be delivered to Satan so that he may be saved in the day of judgment. میگه همونطور که گفتم بازم میگم، میگه اتفاقی که افتاده ایه، این شخص میخوام بسپارنش دست شیطون یا همون دشمن که تا تو روز داوری نجات پیدا بکنه، یعنی عیسی بیاد و نجاتش بده. Give one more example of that, and that's in 1 Timothy chapter 1 and verse 20. حالا یه مثال دیگه هم براتون میزنم در مورد همین، شاید بهتر متوجه شدین. First Timothy chapter 1 and verse 20. باب 1 آیه 20. اول تیموتائوس باب 1 آیه 20 صفحه 1554.
هیمنائوس و اسکندر از این دستند که ایشان را به شیطان سپردم تا عبرت گرفته دیگر کفر نگویند. So again, this is to teach them not to go against God. What does he send them to? He sends them to Shaitan. میگه بله، میگه هم بازم داره این آیه نشون میده که شیطان چیزی نیست که دشمن خدا باشه. در حقیقت داره یه کاری میکنه که اینا رو نجات بده و این شیطان اینجا یه شخصیه، یه نفریه، انسانه داره میگه. So it only makes sense when the word Shaitan means an enemy who will stop them from doing whatever it is they're doing. میگه پس این آیه اگر ما اینجوری فکر بکنیم که این شیطان به معنی همون دشمن هست که واقعا هست، اون موقع این آیه معنی پیدا میکنه. اگر فکر کنیم شیطان یه چیز دیگه است، اون موقع آیه نقص میشه، زیر سوال میره. So there's a few points here. The first one is well, let's think about the meaning of these words Shaitan and Iblis, how they fit together. میخواد حالا یه چیز دیگه هم در مورد همین دوتی کلمه بگه، یعنی این کلمه شیطان و ابلیس براتون یه توضیح بده و بهتون میگه که چجوری اینا با همدیگه یکی میشن. اصلا میخواد براتون کلا از ریشه توضیح بده براتون. So the word shaitan can refer to any enemy. میگه این جدولم که دارین خدا رو شکر میبینین، میگه این کلمه شیطان میتونه به هر دشمنی اشاره بکنه، هر دشمنی. Or anyone who opposes us. یا هر کسی که مخالف باشه، یعنی مخالف یه چیز دیگه باشه. The word devil refers to the part of human nature that leads us to go on and commit sin. بعدش داریم کلمه ابلیس میبینیم. این کلمه ابلیس در حقیقت به ذات خود انسان برمیگرده و یک قسمت از مغز خود انسان که انسان وادار میکنه تا بره کار اشتباه انجام بده. یعنی ابلیس از درون خود انسانه. Now that tendency to sin is always our enemy. Say that again, bro. I couldn't. The devil, that tendency to sin, is always our enemy. میگه همین حالا چیزی که هست اینجا، یعنی این قدرت حالا ابلیس که هست داخل مغزمونه و ما رو وادار میکنه که بریم گناه انجام بدیم، این همیشه دشمن ما هست. این یک قسمت مغز ما همیشه دشمن ما هست. So the nafs, which is what Iblis means, can always be called shaitan. میگه مثلا کلمه ابلیس که همون نفس هست یا همون ابلیس هست که ما داریم بهش میگیم، میگه تو بعضی وقتا تو بعضی صحنه‌ها میتونیم با کلمه مثلا شیطان هم خطابش بکنیم، همین ابلیسه. But other things can be called our enemy. ولی other things besides Iblis, there are other things that the word shaitan can refer to. میگه حالا خارج از این که ابلیس میتونه شیطان هم باشه و این کار رو انجام بده، یه سری چیزای دیگه هم هستن که میتونن شیطان باشن. So God was the enemy to Israel and the word shaitan was applied to him. میگه همونطور که دیدین کتاب مقدس نوشته بود خدا هم بر ضد اسرائیل شده بود و با کلمه شیطان بهش خطاب کرده بودن، یعنی خدا هم شیطان شد. And we saw an angel of God referred to as an enemy of the prophet. و بعدش هم که تو جریان اعداد باب 22 دیدیم که فرشته خدا اومده بود و مخالف پیامبر خدا شد و با کلمه شیطان بهش اشاره کرده بود، یعنی ضد شده بود، مخالف شده بود. So the word shaitan can be used to talk about Iblis, but it could also be used to talk about God or about an angel of God. میگه پس متوجه شد. I could understand the Iblis bits. Can you repeat that again, bro? Right. The word shaitan can be used to refer to Iblis. Iblis is our enemy. Okay. Yeah. میگه پس متوجه شدین بعضی وقتا ابلیس میتونه شیطان هم باشه، چون که این مغز خود ما بعضی وقتا میتونه دشمن خود ما هم باشه و ما رو به یه کار
اشتباهی وادار بکنه. ولی همین کلمه خود شیطان میتونه چیزای دیگه هم باشه، مثلا فرشتگان خدا یا خود خدا که دشمن ما میشن. So yep, that's just trying to get this word in the context. And yeah, and I think one more thing, bro. Yep. Satan never tempts people. I mean, Satan never can be called the devil. I mean, no, you know, the devil can be called Satan, but Satan could be lots of things besides the devil. It's a word that can apply to the word devil, can apply to God, can apply to other human beings. Yeah. It's a word that can apply to lots of different things. Okay. Just 20 seconds to explain that. میگه ایران براتون آخرش بگم. میگه پس متوجه شدین ابلیس میتونه شیطان باشه، یعنی همون مغز ما میتونه شیطان باشه و ما رو به کارهای بد وادار کنه یا مثلا دشمن ما باشه. ولی خود شیطان میتونه مثلا فرشته خدا باشه، خداوند باشه، یا حالا ابلیس هم باشه. ولی خود شیطان وسوسه نمیکنه. شیطان نمیتونه ابلیس باشه، ولی ابلیس میتونه شیطان باشه. اصلش اینجا. Right. So let's just think about the practical consequences of that. حالا بریم به عواقب این جریانات هم یه اشاره بکنیم، ببینیم آخر عاقبت این کارا چطور شد. And I just want to look at one last verse there. میخواد به قول معروف یه آیه دیگه هم بهش اشاره بکنه، میگه آیه آخره. That's back in Jeremiah chapter 17 and verse 9. برگردیم به ارمیا باب 17 آیه 9. Just a second. Yes, bro. Right. So if you could read that, please. دل از همه چیز فریبنده تر است و بسیار بیمار، کیست که آن را بشناسد؟ So the point is that our own thoughts are likely to lead us to do the wrong thing. میگه بله، مثل قبل همونطور که داریم میبینین این امیالی که داخل ما هستن، امیال نفسانی که داخل ما هستن، ما رو وادار میکنن که هدایت میکنن بریم کار اشتباه انجام بدیم. So if we think that something is right, we have to be careful. Think, oh, I just do that. It won't matter. It'll be okay. We need to think carefully. Perhaps we're correct. It is right, but perhaps not. Think carefully. میگه بعض وقتا یه حرف حقیقت داره میزنه، واقعا داره حرف حقیقت میزنه. میگه مثلا بعض وقتا انسان میاد میخواد یه کار رو انجام بده، میگه مثلا پیش خودش فکر میکنه کارش درسته. بله شاید توی نظر یه چیز درست باشه، ولی شاید همون کار اشتباه هست و تو فکر میکنی درسته داری انجامش میدی. باید فکر بکنی قشنگ. And that's the biggest consequence of this teaching out the devil is to make sure we think whether what we're doing is right or not. و این هم به قول معروف یه آموزش دیگه در مورد همین ابلیس هست که مثلا داره میگه اگر ما با خودمون فکر بکنیم یه بار، نه همینجوری از کله بریم جلو، فایده نداره. اگر بشینیم با خودمون فکر بکنیم بعدش کار انجام بدیم، اون موقع اینقدر گناه انجام نمیدیم و جربست نمیشه. Okay, so let's summarize what we've seen. حالا میخواد خلاصش بکنه درسه، ببینه حالا چه اتفاقی آخرش افتاد. So the first thing we saw is that sin is failing to follow what God wants us to do, and that leads to death. میگه پس اگر متوجه بشین گناه چیزی هست که آخرش ما رو به مرگ منجر میکنه و در حقیقت ما سقوط میکنیم و در نظر خدا شکست خورده میشیم. And the second point is that the temptation to commit sin comes from within ourselves. It comes from our own human nature. قسمت دومش اینه که وسوسه شدن برای انجام گناه این از ذات خود انسانه که از درون خود انسان میاد. یعنی
خود ما هستیم که وسوسه میشیم، نه چیز دیگه ما رو وسوسه نمیکنه، مغز ما هست. And that means that we need to think before we do things. و این به این معنیه که ما باید فکر کنیم با خودمون قبل از انجام دادن یک کاری. Because your own mind can make you want to do things that are wrong. چرا که این مغز ما میتونه ما رو وادار بکنه یک کاری انجام بدیم که شاید اون کارا اشتباه هست. And I'm going to finish there. و جلسم الان دیگه به آخرش رسیده. حالا کسی سوالی چیزی داره بپرسدش.